ممنون باهره، با سلام به شما همراهان همیشگی برنامه برای آزادی زندانیان سیاسی. سبا کردافشاری، زندانی سیاسی و از مخالفین حجاب اجباری، از 18 اردیبهشت ماه سال جاری در اعتراض به افزایش فشار بر خانواده خود و دیگر زندانیان سیاسی و با درخواست آزادی مادرش دست به اعتصاب قضا زده است. لازم استش که عنوان کنم این زندانی سیاسی در زندان دو بار دچار خونریزی معده شده. سبا کردافشاری در خرداد سال 98 بازداشت و توسط شعبه 36 دادگاه انقلاب به 24 سال حبس محکوم شد که این حکم به 7 سال 6 ماه کاهش پیدا کرد. راحله احمدی مادر این زندانی سیاسی در اطلاعات رسانی به وضعیت دخترش به 31 ماه زندان محکوم شد که در حال حاضر او در زندان اوین محبوس می باشد. لازم هستش که عنوان کنم که سبا کردافشاری در فروردین ماه سال جاری با قید وثیقه به مرخصی چند روزه اعزام شد. این زندانی سیاسی در حال حاضر در زندان قرچک ورامین محبوس می باشد. سبا در چهارمین روز از اعتصاب قضای خودش نامه ای رو منتشر کرده که من گوشی از این نامه رو براتون میخونم. در تاریخ 11 مرداد سال 97 به دنبال رکود اقتصادی و به خطر افتادن وضع معیشتی مردم در تجمع مسالمت آمیز و در اعتراض به گرانی شرکت کردم. اما از آنجایی که حکومت جمهوری اسلامی در پی 42 سال حکمرانی رویه‌ای جز سرکوب نداشته و هیچ گونه اعتراضی را تاب نمی آورد، تمامی معترضین را که من جزو کوچکی از آنها بودم که در دل خیابان حقوق سلب شدم را طلب می کردم بازداشت شدم. من دختر 23 سالی هستم که جوانیم را به تباهی کشاندند و تمام زندگیم را نابود کردند. دیگر باید از چه چیزی واهمه ای داشته باشم؟ مزه ظلمتان را چشیدم و لمس کردم. آیا چیز دیگری وجود دارد که باید شاهد آن باشم؟ صدای زندانیان سیاسی، صدای معترض جامعه باشیم. 42 سال است که مردم به جمهوری اسلامی نگفتند. زهرا لطفی.